حقیقت اینه که اگه نوع پیش‌فعالی مشخص بشه، درمان و کنترل این بیماری هم راحت تره. ویدیوی مهمی داریم، با من همراه باشید. سلام، فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. پیش‌فعالی روز به روز رو به افزایش هست و هر روز تعداد بچه‌هایی که درگیر این مشکل هستن و بچه‌هایی که با این مشکل دارن به دنیا میان افزایش پیدا میکنه. چه اتفاقی افتاده که این مشکل به این سرعت رو به افزایش هست؟ این مشکل داره نشون میده که یک تغییرات عظیم در سبک زندگی افراد و لایف استایلشون به وجود اومده تا بچه‌هایی که دارن به این مشکل به دنیا میان زیاد شده. مادرانی که باردار هستن دارن بچه شیر میدن یا بچه‌هایی که تغذیه به این شکل و نادرست دارن بیشتر درگیرشون میشن. غذاهایی که خیلی دستخوش فراوری شده و این غذاها باعث میشه متابولیسم بدنمون به هم بخوره، عملکرد مغزمون کاهش پیدا میکنه، چون مواد غذایی که در حال حاضر ما در اختیار داریم تغییرات زیادی روش انجام میشه و خیلی از مواد نگهدارنده، طعم دهنده های مصنوعی، مواد شیمیایی مثل بنزوات سدیم، نیترات ها، نیتریت ها و خیلی از مواد و سمومی که داره به این مواد غذایی اضافه میشه تا تنها عطر بهتری داشته باشن، طعم بهتری داشته باشن و افراد اعتیاد پیدا کنن به این مواد غذایی و هر روز ازشون بخورن. و باز هم حقیقتی که وجود داره، شرکت‌های صنایع غذایی و کمپانی‌هایی که تو این زمینه دارن فعالیت میکنن، اولویتشون سلامت جسمی جامعه نیست و همچنین سلامت روحیشون، چون سلامت جسم به روح ما اثر میذاره. وقتی که ما تغذیه درستی نداریم، خلق و خومون دچار مشکل میشه، نوسانات اخلاقی پیدا میکنیم، عدم تمرکز پیدا میکنیم و نمیتونیم کارامون رو مدیریت کنیم و اینجا بیشترین آسیب و بچه‌ها دارن میبینن. شکر سفید هم یکی اون از عوامل بسیار و بسیار مهم در این قضیه هست. چرا؟ اینکه بچه‌هایی که دارن و بزرگسالانی که شکلات استفاده میکنن یا مواد، وقتی هم میگی شکر سفید خیلی میگن نه من استفاده نمیکنم. وقتی داری غلات بدون سبوس استفاده میکنی هیچ فرقی نداره. کربوهیدرات هایی که سبوس ندارن مضراتشون هم پای شکر هست. وقتی ما داریم غلات بدون سبوس استفاده میکنیم، شکر سفید و شکلات داریم استفاده میکنیم، بدن خودمون یعنی دستگاه هاضمه ما تبدیل میشه به یک کارخانه کوچیک الکل سازی. بعد ببینیم این چه اثرات مخربی روی مغز داره و باعث میشه بچه‌ها و بزرگسالان دچار کندذهنی و عدم تمرکز بشن. بچه‌ها آسیب بیشتری میبینن و دچار پیش‌فعالی میشن. بریم سراغ این که مشخص کنیم پیش‌فعالی چند نوع هست و چه علامت‌هایی داره. دو نوع پیش‌فعالی داریم، گرم و سرد. در پیش‌فعالی گرم از غلبه گرما و خشکی به جسم و مغز هستش، یعنی مغز اون بچه دچار خشکی میشه، باعث میشه خوابش به شدت پایین بیاد، به شدت پرتحرک میشه، به قول گفتنی از در و دیوار میره بالا، لحظه آروم و قرار نداره، به دیگران آسیب میزنه، بچهای دیگر رو میزنه. در یک کلام به هیچ عنوان آروم و قرار نداره و بدنی معمولا خشک‌تر داره، عدم تمرکز داره و ارتباط چشمی برقرار نمیکنه. ارتباط چشمی در هر دو پیش‌فعالی مشترک هست، اما باید بقیه علامت‌ها رو هم باهاش بشناسیم تا بدونیم دقیقاً بچه ما کدوم پیش‌فعالی رو داره و معمولاً پوست این بچه‌ها تیره تر هستش. خب همه این علامت ها رو گفتیم، ولی این دلیل نیست هر بچه که پرتحرک باشه مبتلا به پیش‌فعالی هست. یه وقتی از بچه پرتحرکه اما جایی که با تمرکز داشته باشه تمرکز داره، آرومه، ولی این موضوع ها رو از همدیگه جدا و تفکیک داشته باشیم. پیش‌فعالی نوع 2 که از نوع سرد هست و از غلبه سردی و خشکی هست. اینجاست که بچه یک جمود خاصی داره، یک انزوای خاصی داره و بیشتر خودزنی داره. اینجاست که بچه خیلی سرشو به در و دیوار میکوبه، بیقراری داره، ناآروم هست اما پرتحرک نیست، بهانه جویی میکنه و آروم نیستش. عدم تمرکز و ارتباط برقرار نکردن چشمی هم از نشونه هایی هست که مشترک هست بین این دوتا پیش‌فعالی. قبل اینکه بریم سراغ درمان این دو نوع پیش‌فعالی گرم و سرد که با هم متفاوت هم هست، لایک یادتون نره. لایک شما باعث میشه بینش و آگاهی در افراد ایجاد بشه و منجر بشه به اینکه کودکان کمتری با این مشکل به دنیا بیان.
والدین عزیز، اگه بچه‌تون این مشکل رو داره، آروم باشین، چرا اینکه اتفاقات خوب تو آرامش میفته. بپذیریم این نیست که من تئوری دارم به شما یه سری چیزا رو دیکته میکنم، نه، تجربیاتمون رو داریم در اختیارتون میذاریم. دیدیم بچه‌هایی که این مشکلات رو داشتن تحت درمان قرار دادیم و خیلی خیلی بهتر شدن، آرومتر شدن. پس صبر شما، بینش آگاهی شما خیلی کمک میکنه تا این بیماری هرچه سریعتر برطرف شه یا اینکه لااقل کنترل بشه و این همه مشکل نداشته باشیم. بچه‌هایی که این مشکل دارن به شدت باهوش هستن و داره تشخیص میده که جامعه تاییدش نمیکنه، پدر مادرش راضی نیستن، بچه رو تاییدش نمیکنن و این باعث میشه که تا حرکات عجیب و غریبتری از خودش نشون بده و بیماریش روز به روز عود کنه. پس مرحله اول درمان آرامش شما والدین هست که به بچه آرامش بدین. در کارهایی که ممکن هست بچه رو شریک کنین. مثلا دارین یه پروسه تولیدی دارین کیک درست میکنین، مخصوصا اگه پسر بچه هستن کارهای فنی شریکشون کنین. این باعث میشه بچه آرومتر بشه و صبر رو یاد بگیره. ما میتونیم از مواد غذایی کمک بگیریم تا اون حرارت غالب در پیش‌فعالی نوع 1 رو کنترلش کنیم، مثل استفاده از شربت سرکنگبین. هر 8 ساعت 1 فنجان به بچه بدین، 1/3 اون فنجانتون شربت سرکنگبین و ماباقیش آب باشه بهشون بدین. از دمنوش‌های آرام بخش حتما کمک بگیرید. به محض اینکه هوا شروع میکنه به تاریک شدن، از دمنوش بهلیمو، بابونه و بهار نارنج یا اینکه یک کدوم از اینا کمک بگیرین تا یک حالت ریلکسی در بچه‌ها ایجاد کنه. سوپ جو بهشون بدین در هفته 3 بار که بهش آبقوره اضافه کردین، روغن زیتون اضافه کردین. روغن زیتون فوق‌العاده ترین روغنی هست که برای این بچه‌ها میشه استفاده کرد. البته این درمان‌ها رو شما باید اجرا کنین و از اون عواملی که گفته شد مواد غذایی نادرست هم باید پرهیز داشته باشین. از شیرینی‌هایی که قندهای طبیعی دارن استفاده کنین، مثل کشمش، انجیر، زیتون، شیره انگور. این مواد غذایی هم انرژی بهشون میده، کمبودهای بدنشون رو جبران کنه، چون یکی از مشکلات بزرگ این بچه‌ها کمبود املاح و مواد معدنی در بدنشون هست که باز هم منجر میشه به اینکه بدخلقی داشته باشن. از میوه‌های تازه استفاده کنید، سالاد بهشون بدید، سالادهای متنوع همراه با روغن زیتون حتما بهشون بدید. آب لیمو ترش تازه رو شربت کنین، آب انار، خود انار، خانواده آلو حتما براشون استفاده کنید که خیلی خیلی مفیده و نیازهای بدنشون هم برآورده میکنه. روغن مالی ملاج سر مهم هست. میتونیم از روغن‌هایی که طبع معتدل دارن مثل زیتون و روغن بنفشه کمک بگیریم. ملاج سر بچه‌ها رو شبانگاه ماساژ بدین تا مغزشون از اون خشکی بیاد بیرون و بچه آرومتر بشه و میتونید هر شب روغن بنفشه رو تو بینیشون بچکونید تا خواب طولانی تری داشته باشن. قطعا استفاده از این روش ها طی 3 روز یا 1 هفته اتفاق نمیفته. مداومت داشته باشید و صبور باشید تا این اصلاح مزاج صورت بگیره. خب بریم سراغ درمان پیش‌فعالی نوع 2 که از غلبه سردی و خشکی هست یا اصطلاحاً همون سودا. باز هم باید کمک بگیریم از شربت سرکنگبین تا سودا رو حل کنه. اما اینجا شما میتونید برای بچه‌ای که این مشکل دارن مقداری از دم کرده زعفرون داخل شربتتون بریزید و هر 8 ساعت به بچه 1 فنجان بدید تا سوداشو تو بدنش حل کنه و سر صدا و جیغ زدناش و خودزنی‌هاش کمتر بشه. ملاج سرشو با روغن سیاه‌دونو و بادوم تلخ خوب ماساژ بدید. استفاده کنید از سوپ گندم و جو. 2 قسمت گندم باشه، 1 قسمت جو باشه، خوب جا بیفته. روغن زیتون و آب لیمو ترش تازه بهش اضافه کنید. با ادویه‌ای که متعادل هستن به بچه بدید استفاده کنید. در هفته 2 بار برای بچه‌هایی که این مشکل دارن از دمنوش دارچین و به اضافه زنجبیل هم میتونید استفاده کنید. آرام بخش استاخدوست برای این بچه‌ها فوق‌العاده است، یا عطر استاخدوست یا اسانس استاخدوست خیلی خیلی عالیه. برای بچه‌هایی که پیش‌فعالی نوع گرم دارن اسانس لیمو فوق‌العاده است، بهار نارنج خوبه، عطر گل سرخ خوبه، آرومشون میکنه. اگه هیچ کدوم از اینا رو در اختیار نداشتید میتونید اسپری گلاب رو صورت داشته باشین، برای هر دو مورد جواب میده.
ما میتونیم از جم تراپی هم کمک بگیریم، کاری که ما سالها داریم انجام میدیم. چرا؟ اینکه سنگ ها حامل انرژی هستن، زنده هستن، انرژی دارن، شعور دارن و کمک میکنن به درمان خیلی از بیماری ها. خب سنگ هایی که ما میتونیم برای این بچه ها کمک بگیریم و عمومیت داره، یاقوت کبود، مخصوصا برای بچه‌هایی که این پیش‌فعالیشون از نوع گرمه خیلی اثر مثبت داره، عقیق، در و زمرد. آیا همه اینها رو داشته باشیم؟ نه، اینطور نیست. میتونیم انتخاب داشته باشیم، اما مهمترین سنگی که برای این بچه‌ها باید ضرورت داره زمرد و عقیق هست. حتما استفاده کنید و نتایج بی‌نظیر اون رو ببینید. راهکار بعدی که ما تو درمان هامون به کار میبریم و تجربه کردیم اینو، سنگ های نمکی هستن، چراغ خواب های نمکی هستن که داخلش مخصوصا اگه نور آبی باشه فوق العاده است. طول موجی که این سنگ ها دارن پاکسازی محیط انجام میدن، امواج مثبتی تولید میکنن و باعث میشن بچه ها و بزرگترها که بیخوابی دارن خوابشون عمیق‌تر بشه و بچه آرومتر بشه. تو اتاق بچه ها روشن کنید. خب نظریه که وجود داره و قابل تأمل هست، محققینی که کار کردن روی این قضیه و به این نتیجه رسیدن، کسانی که بچه هایی که واکسن خوردن شرایطشون بدتر شده. بچه این مشکل داشته اما با تزریق واکسن شرایطشون چندین برابر شده. اگه بچه‌تون این مشکل رو دارین، میتونید راجع به این تحقیق رو بررسی کنید و به یک نتیجه مثبت برسید. این ویدیو رو لایک کنید. چرا؟ اینکه بینش و آگاهی که به افراد میرسه شاید منجر به این بشه که کودکان کمتری با این مشکل به دنیا بیان. نظراتتون و تجربیاتتون رو برای ما بذارید. خیلی خوشحال میشیم از اینکه برای ما بذارید از کدام کشور دارین ویدیو رو میبینید. همیشه سالم و سلامت باشید.